بسم الله الرحمن الرحیم. خب در ویدیو گذشته ما شما کار کردیم که چطور میتونیم که دیتا را از دیتابیس ریتریو کنیم و او را در یک جی تیبل دیسپلی کنیم. درست است؟ این کار یک دفعه ما بر شما نشان میدیم و بعد از او درس نیو ما شما کس او امروز سرچینگ است که ما شما باید سرچینگ کار کنیم. صحیح است؟ این کار ما شما کردیم که اینجا ریکارد ها دیسپلی شده. صحیح است؟ اگر ما یک نو ریکارد اضافه میکنیم ریفرش تیبل را کلیک میکنیم، مثلا یک ریکارد است رامین and address is لوگر his mail سیو میکنیم. صحیح است؟ دیتا انسرت شد، ریفرش میکنیم، اینجا ریکارد می آید. درست است؟ حالا مثلا این ریکارد ها زیاد میشه. صحیح؟ 100-200 ریکارد است. ما میخوایم که از این ریکارد یک خاص ریکارد سرچ کنیم. درست است؟ مثلا به نام یامین یک نفر ما سرچ میکنیم. سو وقتی که ما سرچ کنیم فقط مو یامین به ما دیسپلی شود. صحیح؟ سرچینگ ما توسط مختلف چیزها کده میتونیم، مثلا نیم، ادرس، جندر یا آیدی، مثلا یک کدام دیگر دیتیلز اگر اینجا ما دادیم از توسط او. درست است؟ سو می در این ویدیو میبینیم که چطور میتونیم که یک ریکارد از دیتابیس سرچ کنیم. اگر فکر کنین سرچینگ هم اصلا ما سلکت کیوری را باید یوز کنیم، یعنی ما دیتا را از دیتابیس سلکت میکنیم. درست است؟ we retrieve data from the database but specific data. صحیح؟ یک خاص ریکارد ما میخوایم که ریتریو کنیم. سو به خاطری که ما سرچینگ کنیم ما اینجا ضرورت داریم به یک تکس فیلد. صحیح؟ سو این تکس فیلد ما یک لیبل اینجا کار کردیم که بفهمیم که این تکس فیلد به خاطری چی است. صحیح؟ سو یک لیبل اد کردیم به نام سرچ و ایره کمی دیزاین دادیم که کمی کلانتر شوه. صحیح؟ ولی یک تکس فیلد اد میکنیم. صحیح؟ از توسط تکس فیلد ما باز ویلیو از این تکس فیلد میگیریم و در دیتابیس سرچ میکنیم. صحیح؟ هر ویلیو که ما اینجا انپوت کردیم امو ویلیو باید در دیتابیس به ما سرچ شود. صحیح؟ و این تکس فیلد ما نام میتیم txt search. صحیح؟ این نام برش دادیم. حالا ما اینجا یک دفعه این پروگرام رن میکنیم. صحیح؟ دایرکت مین اپلیکیشن رن میکنیم، لاگین فرم رن نکردیم. خب ما اینجا مثلا وقتی که ما دی نوشته میکنیم رامین به ما فقط اینجا ریکارد رامین دیسپلی شود. مثلا اگر نوشته میکنیم زویا فقط ریکارد زویا دیسپلی شود. درست است؟ خب این سرچینگ مختلف اشکال داره. مثلا شما در بعضی اپلیکیشن ها شاید دیده باشین که اینجا یک استرینگ میته، یک چیز میته، باز یک بٹن پرس میکنه، باز برش ریکارد سرچ میشه. صحیح؟ او رقم هم میشه. این رقم هم میشه که مثلا ما تایپ کنیم و هر چیز که تایپ کردیم ما به ما دایرکت سرچ شود. این رقم خوبتر است به خاطر که ضرورت نداره که ما بٹن پرس کنیم. او رقم هم میشه که شما بٹن پرس کنین ولی او باز ببینین که یک کار اضافه میشه. صحیح؟ یوزر مجبور است که بٹن هم کلیک کنه. سو خسته کن میشه. از اون خاطر ما شما دایرکت سرچ میکنیم. چیزی که ما در تکست فیلد نوشته میکنیم امو باید به ما سرچ شود. صحیح؟ سو مهمترین چیز که دیگه است اوی است که ما شما باید کیوری بفهمیم که چطور از دیتابیس یک خاص ریکارد گرفته میتونیم. درست است؟ سو میایم اینجا در اپلیکیشن اینی فرم است. صحیح؟ سو اینجا ما سرچینگ میکنیم. خب اینجا مثلا وقتی که ما تایپینگ میکنیم باید یک ریکارد با ما سرچ شود. صحیح؟ چون ما بٹن نداریم. اگر بٹن می بود ما باید از اکشن ایونت استفاده میکردیم. خب اینجا ما تایپینگ میکنیم. سو وقتی که تایپینگ میکنیم یک ایونت باید تریگر شود و این کی ایونت است، یعنی ما کی ریلیز میکنیم. یکی را پرس کردیم پس که او را ریلیز کردیم. هر ریکارد کی یا هر دیتا کی جو ما نوشته کردیم یا نام یا ادرس او باید از دیتابیس به ما سرچ شود. سو این کی ریلیز ایونت است. صحیح؟ وقتی که ما تایپینگ میکنیم یک ریکارد سرچ میشه، هر دفعه که بٹن پرس میکنیم مثلا اگر HMAD احمد پرس کردیم به ما احمد سرچ شد، سپیس دادیم جان همراهش نوشته کردیم احمد جان باید به ما دایرکت بیاید. یعنی هر دفعه که ما اینجا بٹن ریلیز میکنیم از اینجا تکست گرفته شود و در دیتابیس سرچ شود. صحیح؟ او رقم میشه که شما بالای بٹن سرچ انجام بدین. خب این رقم میشه. سو اکشن پرفورم خو اکشن ایونت ما شما زیاد کار کردیم. میایم اینجا امروز در این ویدیو کی ریلیز ایونت کار میکنیم. صحیح؟ کی ریلیز ایونت به این معنی که وقتی که کی ما ریلیز میکنیم یک ایونت تریگر شود. درست است؟ سو به این خاطر ما اینجا کی ریلیز ایونت کار کردیم. سو چی میکنیم؟ ما میخوایم که کیوری داشته باشیم که وقتی که کی ریلیز میشه این کیوری باید اکزیکیوت شود. صحیح؟ سو کیوری چی است؟ همون سلکت کیوری است. سلکت static
from select static from where, from table name is customer table, select static from customer table صحیح. اور اینجا where ضروری است صحیح. where چی؟ حالا باساس نام اگر سرچ میکنین so you will write where name is equal to where name is equal name به چی مساوی باشه؟ چیزی که ما اینجا نوشته کردیم صحیح. سو ای ویلیو رو ما باید گیت کنیم. سو وقتی که این رقم ویلیو رو ما نوشته میکنیم در یک کد جاوا را، سو به خاطر ای که ما کد جاوا را در استرینگ نوشته کنیم ما نوشته میکنیم سینگل کوت باز دبل کوت پلس پلس دبل کوت سینگل کوت صحیح. و اینجا حالی کد جاوا را نوشته کرده میتونیم. درست است. یعنی اگر این رقم نوشته کنیم که txt search.getText این رقم باز درست نمیشه به خاطر که هم بخش string شد. حالا مثلا اگر در string ما میخوایم که کد جاوا را اضافه کنیم باز مجبور کی چیزا بتیم سینگل کوت دبل کوت مثبت دبل کوت سینگل کوت صحیح. این چیزا باید بتیم و در این نوشته میکنیم txt search.getText یعنی در جایی که نیم به این چیز مشابه باشه او ریکارد بگی صحیح. و چی کوره؟ عالی چی شو اینجا نوشته میکنیم که چی شو باید بگو صحیح. سو همون چیز میکنیم که ما ریکارد میگیریم و در جای تیبل رو دیسپلی میکنیم صحیح. سو چی میکنیم؟ ترای کیچ نوشته میکنیم صحیح به خاطر که اکسپشنز شاید بیایه. سو ترای در ترای چی نوشته میکنیم؟ اول کانکشن صحیح. سو کانکشن از ایکوال تو ما شما already کلاس داریم db connection dot connect صحیح. سو ای با ما connection return میکنه. حالا باید statement prepare کنیم. so pst is equal to connection dot prepare statement صحیح. و اینجا چی پاس میکنیم؟ کیوری که ما شما نوشته کردیم. درست است. و بعد از او rs is equal to کیوری باید اکزیکیوت شوه و ریزلتش در کجا میاد؟ ریزلتش میاد در ریزلت ست صحیح. اینجا ریزلت آمد. درست است. اوکی. سو این کار ما شما کردیم. خب حالا ببینین این کیوری که اکزیکیوت میشه این یعنی یک دیتا را میاره صحیح. و اون دیتا در کجا می باشه؟ در ریزلت ست می باشه. این ریزلت ست ما چی میکنیم؟ میخوایم که در تیبل دیسپلی کنیم. در کدام تیبل؟ در سی تیبل ما شما اینجا داریم صحیح. سو نام این تیبل چی است؟ اگر ببینیم نام این تیبل سی تیبل است. درست است. سو میں اینجا در کود نوشته میکنیم سی تیبل دات set model صحیح and db utils dot result set to table model و آرس دی پاس کنیم. درست است. خب این کار است. حالا میایم پروگرام رن میکنیم میبینیم که به ما این چیز سرچ میکنن آیا اصلا کدام اکسپشن واقع شو او باید به ما دیسپلی شو صحیح. سو جپشن پین دات شو مسیج دیالوگ this end اینجا آبجکت اکسپشن دیسپلی کنیم. درست است. خب اینی کد است فقط کیوری تغییر کرده. اگر شما اینجا ببینین و اینجا ببینین این دیگه کد مکمل سیم است. اینجا فقط ما چک میکنیم که ریکارد وجود داره یا ریکارد وجود نداره ولی این هم ضرور نیست صحیح که اینجا این ریکارد ما چک کنیم. اگر اف کندیشن ما نوشته کنیم این باز یک ریکارد کم دیسپلی میکنه ما براتون نشان میدیم صحیح. خب سو این کار کردیم صحیح. حالا ما میبینیم پروگرام رن میکنیم یک دفعه چک میکنیم که سرچ میکنه یا کدام اکسپشن به ما میده صحیح. سو خدا کنه که اکسپشن نباشه. اوکی. خب نه این ریکارد آمده. حالا مثلا ما از اینجا یک ریکارد سرچ میکنیم ببینیم ما رامین صحیح که رامین به ما سرچ شد. پاک کردیم مثلا میگیم که رحیم صحیح. رحیم به ما سرچ شد. مثلا ما میگیم که سوریا به ما سرچ شد. حالا ببینین اینجا ما مجبور هستیم که اگزکت نام نوشته کنیم. مثلا اگر رحیم ما این رقم نوشته کردیم حالا به ما نشان نمیده. ببینین رحیم اینجا با آی است صحیح. سو به ما نشان نمیده. اگزکت نیم نوشته کردن که است او به ما مهمه. درست است. سو از این خاطر ما شما اینجا در کیوری یک چیز داریم
به نام لایک اپریتر. لایک اپریتر شاید شما خوانده باشید، درست است؟ سو اینجا ما از لایک اپریتر استفاده کرده میتونیم که مثلا your name like your name is like this like what like this که در شروعی ای چیز باشه، در آخر که هر چیز بود مهم نیست به ما. صحیح؟ سو اینجا باز ما ای وایلد کارد ای رو چی میگیم پرسنت ساین اینجا یوز کردیم، پرسنتیج ساین. صحیح؟ سو لایک اپریتر اینجا یوز کردیم. حالا میبینیم که چی میگه. خب ما اینجا ببینین رامین سعی کنین مثلا اگر ما یو بتیم یو سعی کو دو عمر از هر دو به ما دیسپلی شد. صحیح؟ مثلا ما اینجا میتیم آر میتیم. سو به نام آر که هر چقدر یعنی مردم باشه به ما دیسپلی میشه. آلی مثلا آر ای اچ اونجا ام آر ای ده هر دو کامن است و به ما دیسپلی شد. وقتی که اچ نوشته میکنیم رحیم دیسپلی میشه، اگر ام نوشته کردیم رامین دیسپلی میشه. درست است؟ سو ای از توسط چی ما کردیم؟ از توسط لایک اپریتر ما کردیم. درست است که اگر مثلا لایک ای رقم استرینگ باشه او را از دیتابیس به ما سرچ کو. صحیح است که اولین حرفایش ما میتیم و آخرین حرفایش ما نمیتیم. سو با او از خاطر بازی ما ای پرسنتیج ساین دادیم. سو اند I hope که these things are clear to you. صحیح؟ SQL queries است شما ای را خواندین، اگر از یادتان رفته شما باید ای را حتما پرکتس کنید. درست است؟ سو خب مثلا اینجا خب حالا ما فقط مثلا اگر نام میتیم به ما دیسپلی میشه. اگر مثلا یک نفر است نامش ما یاد نداریم آیدیش به ما یاد است، سو او هم میشه که از توسط کیوری ما را اکستند کنیم. صحیح است که your name like this or صحیح است or مثلا id or id is equal id چون پرایمری کی است. صحیح؟ سو ما اینجا equal هم نوشته کده میتونیم. صحیح؟ سو where our id is equal to single quote double quote مثبت double quote single quote txt search dot get text. صحیح؟ our id is equal to this. صحیح؟ اینجا ما یک انتر میتیم که query truncated شوه و پایین دیسپلی شوه. صحیح؟ خب ببینین حالا مثلا اگر ما نوشته کنیم اینجا based on ID میبینیم که سرچ میکنه یا نمیکنه. مثلا من 9 میتیم، ببینین که 9 حالی با ما ID سرچ میکنه. 4 میتیم. صحیح؟ 1 میتیم، 1 ID نداره. مثلا نیم میتیم یاسین، سو نیم هم سرچ میکنه و ID هم سرچ میکنه. درست است؟ به می ترتیب مثلا اگر ما بگوییم که با ما سیتی نیم ما بتیم. صحیح؟ or a double d or e double or address. صحیح؟ سو لایک اپریتر شما استفاده کرده میتونید. صحیح؟ لایک address like this. سو ما ایره پس کاپی میکنیم، کنترل سی کنترل وی. صحیح؟ سو یا ادرسی رقم باشه یا نامی رقم باشه یا آیدی مسایی به این چیز باشه. سو ببینین که در یک تکست فیلد ما توسط 3 اتریبیوتس میتونیم که یک دیتا را سرچ کنیم. صحیح؟ مثلا ما میتیم کابل. ببینین کابل، هر نفر که از کابل است آلی به ما دیسپلی میشه. مثلا ما میگیم که چند نفر از لوگر داریم. ببینین از لوگر به ما دیسپلی میشه فقط. چند نفر از هرات است. صحیح؟ مثلا چند نفر از دیگه نیست. مثلا اگر ما بتیم دیگه نیست دیگه. صحیح؟ سو همی است. مثلا من بیتیم لسه لغمان. سو لغمان وجود نداره. درست است؟ سو و می رقم مثلا شما اوجا یک آر اپریتر اضافه میکنین و نظر به میل و فیمیل هم سرچ کرده میتونین. درست است؟ سو این رقم شما سرچینگ میکنین. خب دیگه دی چی است؟ خب فعلا خود دی چی نیست. سو این بود سرچینگ که شما چطور میتونین که دیتا را سرچ کنین و فقط ببینین که کیوری کمی فرق میکنه، دیگه چیزایش فرق نمیکنه. درست است؟
ओके सो अगर कोई सवाल दाश्तिन, so you're most welcome to ask the question and see you in the next video.